یه چیزی بپرسم. چی تو سرت میگذره؟ فقط آرزوی قلبیمه که هر مشکلی بینشون هست به زودی حل بشه. همین. ببینم فراز، تو واقعا همینو میخوای؟ منظورت چیه؟ چه میخوای بگی؟ تو اگه همچین چیزی رو میخواستی وسط رابطهشون نمیرفتی. از وقتی فهمیدی دعواشون شده انگار یکم ریلکس‌تر شدی. دیوونه شدی تو؟ من نه، ولی در واقع این تویی که رد دادی. شاید هم داری معصومه رو با همدردی توی دام میندازی. چرا خفه نمیشی؟ خفشم؟ اونی که باید خفشه احساسات افسار گسیخته خودته که دارن مثل یه تندباد به سمت معصومه میرن. خدا میدونه که کی خونوادش و زندگیش و همه یه چیزشو با این کارات به باد میدی. چرا گم نمیشی بیرون؟ میدونی اصلا یه کاری میکنیم خودم از اینجا گورم گم کنم. فراز، این ره که میروی به ترکستان است. بهتره الان بیخیال بشی تا اینکه بعداً شرمنده شی. الو؟ بله. چی؟ دارم میام. بهت پول میدم که به پسرمون درس بدی، ولی اینطور که به نظر میاد دیگه به مفخوری عادت کردی. آقا احمد چی شده؟ شما چی داری میگین؟ چی شده؟ از مدرسه بلال به هم زنگ زدن، کارنامه‌شو برام فرستادن، نمراتش از قبلم بدتر شدن. نمیفهمم چرا قبل از اینکه مدرسه به هم زنگ بزنه خودت هیچی بهم نگفتی. با تو هم بعداً حرف دارم. و تو؟ از فردا دیگه لازم نیست برای تدریس بیای اینجا. اخراجی. فراز ببینم فاروق یه چیزی، واقعا تو میخوام بدونم که تو کار دیگه ای نداری جز این که سرتو بکنی تو زندگی من. تو برام مهمی فراز، برای همین انقدر دارم باهات بحث میکنم. ازت خواهش میکنم فاروق چند روزی منو به حال خودم بذار لطفاً، ممنون میشم. نمیشه. هر وقت تو این حرفو میزنی بعدش مریض میشی. ببین، تو حتی اگه منو از خودت برونی من فردا بازم کنارتم. پس الکی انرژی تو هدر نده و به هم بگو که دقیقاً چی شده.
منم دقیقا همینو بهت گفته بودم. ولی فاروق این یارو کلن داره اشتباه میکنه. شاید داره روی این موضوع پافشاری میکنه، ولی از یه جای دیگه ناراحته. نگاه یه مرد خیلی تیزه. وقتی هم که پای زنش وسط باشه تیزترم میشه. احمد از این نیتت بو برده و حالا نمره ها رو بهونه کرده که پای تو رو از اونجا ببره، وگرنه دلیل دیگه ای نداره. این مزخرفات چیه میگی؟ داری اشتباه قضاوت میکنی. بین من و معصومه چیزی نیست، فقط با هم دیگه دوستیم، همین. تو براش فقط یه دوست نیستی. حرفت اصلا درست نیست. میدونی شاعر چی میگه؟ نه تو شخصیت اول قصه ای و نه قصه به این سادگی است. عشقی که بین ما بود بزرگتر از اینها بود. تموم شد؟ میتونم برم لباسمو عوض کنم؟ ممنون. چقدر خوش بگذره، چقدر خوش بگذره. آقا معلم دیگه قرار نیست بیاد. ایول. هر اتفاقی که افتاده تقصیر فراز نیست. وضعیت درسی بلال داره روز به روز بدتر میشه. برگه امتحانو سفید تحویل داده. منم از همین سر در نمیارم. چرا بلال این کارو کرد؟ من و فراز کاملا آمادش کرده بودیم. خودت چی فکر میکنی؟ معلمی که ورقشو تصحیح کرده با بلال دشمنی داره؟ احمد، من کی اینو گفتم؟ من فقط میگم ای کاش قبل از اینکه فرازو اخراج کنی کاش یه بار از بلال میپرسیدی، بعدش هم میتونستی تصمیم بگیری. من نمیفهمم چرا اینقدر یهو نگران فراز شدی؟ بهش زنگ زدم. تصمیم خودم بود. بعد از این عملکرد بعد دیگه لازم نیست بیاد اینجا. خودم استخدامش کردم، خودم هم اخراجش کردم. ولی احمد، بس معصومه، دیگه نمیخوام بحث کنم. من این حقو دارم برای خونه و بچه خودم تصمیم بگیرم. کسی نباید دخالت کنه. وضعیت درسی بلال داره روز به روز بدتر میشه. برگه امتحانو سفید تحویل داده. منم از همین سر در نمیارم. چرا بلال این کارو کرد؟ من و فراز کاملا آمادش کرده بودیم. بهش زنگ زدم. تصمیم خودم بود. بعد از این عملکرد بعد دیگه لازم نیست بیاد اینجا. خودم استخدامش کردم، خودم هم اخراجش کردم. داری چی کار میکنی؟ دیوونه شدی؟ کینتی رو یادت رفت. بیا بذاریمش اینجا. خوبه. بذار تاس بندازم. آها. چی کار کردی؟ خیلی خوب. بی خیال این. بیا بغلم ببینم. چی شده؟ چرا یه دفعه اینقدر قاطی کردی؟ راستش همه چی رو یادم بود، ولی بازم ورق امتحانو سفید گذاشتم و اومدم. فکر کنم کار بدی کردم. خب حالا ولش کن. بیا اینجا. فکر کنم کار بدی کردم. دیوونه شدی؟ هر آدمی باید به نده قلبش گوش بده. اگه حال نداشتی چیزی بنویسی خوب کردی کاغذ سفید ول کردی اومدی. مگه چیه بزرگش کردی؟ مشکل بزرگی نیست. آقا معلم اخراج شد. اخراج شد که اخراج شد. به تو چه؟ تو باید زندگی تو بکنی. از زندگیت لذت ببر و عشق کن. آخه تو که هیچی نمیدونی. مامان بابا هم با هم دعوا کردن. جدی؟ کی؟ بابا خیلی عصبانی بود و نمیذاش مامان حرف بزنه.
خدا رو شکرت حالا شد. تازه قرار خوش بگذره. خب دیگه تمومش کن. چرا اینجوری زانوی غم بغل گرفتی؟ پاشو بریم یه بازی دیگه کنیم. نگران آقا معلم نباش، شهر بزرگه. خیلی زود بابات واسط یه معلم دیگه پیدا میکنه. نگران نباش. خب یا بریم بازی کنیم. چای. ممنون. ببخشید ماما، همش تقصیر منه. منظورت چیه پسرم؟ آقا معلم همه چی رو به من یاد داده بود، منم همه چی رو یادم بود، ولی از ترسم همش از ذهنم پرید. بلال پسرم، میتونی بفهمی با این کارت چقدر به معلمت آسیب فقط زدی؟ معلمت هم نه بلال، تو با این کار به مامان و بابا هم آسیب زدی. ببخشید بابا، ببخشید ماما، قول میدم دیگه تکرار نمیشه. بیا اینجا ببینم. بچه‌های خوب هیچ وقت دروغ نمیگن. من بهت افتخار میکنم که بهم راستشو گفتی. معصومه، من به شواهد نگاه کردم و واکنشی که فکر میکردم درسته نشون دادم. یکی میگفت ما سر گناههای خودمون وکیلیم و به گناه دیگران که میرسیم قاضی میشیم و سریع حکم میدیم. درست میگی. مدیر کجاست؟ این چه جور مدیریت کردنیه؟ نه ولی حرف زدن راحته، عمل کردنه که سخته. شما خودتون خوب میدونین من چقدر تلاش کردم تا شرایطو برای بستن این قرارداد فراهم بکنم. چی؟ مزخرف تحویل من نده. به خاطر مدیریت اشتباه شما من الان ضرر کردم. نه بهونه برای من نیار. مدیر رو برام پیدا کن، بهش بگو هر چه سریعتر با من تماس بگیره. خداحافظ. زندگی همیشه با به میلت پیش نمیره. تو باید اینو یاد بگیری که زندگی بالا و پایین داره. میدونم مامان، ولی من برای این قرارداد خیلی زحمت کشیدم. کلی براش نقشه داشتم مامان. حضرت علی میفرمایند وقتی نفسم رو شکستم اون وقت خدا رو شناختم. تو هم باید حد و مرزا رو به خوبی یاد بگیری. باید مثل یه مادر و یه معلم از خطای زیر دستت بگذری. ولی من فکر میکنم تو دیگه مثل قبل صبور نیستی. آدم عجولی شدی. خشم و عصبانیت لازم و گاهی ضروریه، ولی نه اینکه همیشه خشمگین باشی. حق با شماست مامان جان، ولی اینقدر این روزا عصبانیم که کنترلم از دستم خارج شده. اگه میخوای آدم موفقی باشی یاد بگیر خشم و عصبانیت تو کنترل کنی. نباید بذاری هر کسی خشم تو رو ببینه، به هیچ وجه، وگرنه تو رو تحت کنترل خودش میگیره. میدونی پسرم، انسان جایز الخطاست. به جای مجازات کردن و عصبانیت
یاد بگیر از خطای دیگران چشم پوشی کنی. بعد میبینی که زندگی چقدر راحت و آسون میشه. ماما، اگه کسی کار اشتباهی کنه باید عذرخواهی کنه. دیدی که منم عذرخواهی کردم. آفرین. بلال از این اتفاق خیلی چیزا میتونه یاد بگیره. پسر خوب. خب دیگه من باید برم. خداحافظ. مراقب باشید. خداحافظ. ای بابا. چه شد تو؟ فراز، مشکلی پیش اومده؟ فکر کنم موتورم خراب شده. اوه. مامان بزرگ میگه باید همیشه به آدما کمک کنیم. میشه آقا معلمم با همون بیاد؟ آره چرا که نه. لطفاً با همون بیا آقا معلم. आँखों का पानी दिल की कहानी कहता है कोई फसाना दिल में पुराना रहता है कोई अपना या सपना है कुछ ना समझ पाऊं बिखरा मेरा यकीन वो जो रास्ता बसता था मुझे से मेरा जो अब वो भी मेरा नहीं पल में उतरते हैं पल شاید اصلا دیگه منتظر اومدن من نیست. کلا دیگه یادش رفته ازم استقبال کنه. पल में उजड़ते हैं पल में संवरते हैं ख्वाब इन आँखों में जो भी उतरते हैं آره مسعود، اونجا میبینمت. الان لباس عوض میکنم میام پیشت. خداحافظ. بلال، میدونی چقدر به خاطر تو دیرمون شده؟ باید زودتر برگردیم خونه. چی شده؟ چرا انقدر نگرانی؟ خدایی نکرده دزدی که نکردیم، اتفاق خاصی نیفتاده، فقط داریم لب ساحل با هم دیگه قدم میزنیم همین. ولی فراز الان باید خونه باشم، باید الان با مامان ناهار بخورم. مراقب باش.
آقا تو رو خدا ببخشید. نمیدونستم پشت در وایسادین، وگرنه من حواسم رو جمع می‌کردم. हुस्न का ऐसा जादू चला मेरा हो गया जो भी मुझसे मिला मेरी चाहत मेरी ख्वाहिश के भी حسینا ایرادی نداره. نه بذارید خشکش کنم. اشکالی نداره. خودم میرم خشکش میکنم. मैं उसको दूंगी मिटा हर एक को माने है मुझ पे बड़ा मेरा दिल मेरी ख्वाहिशों पे अड़ा باید به مامان زنگ بزنم وگرنه نگران میشه. گوشیم. بلال گوشیم کجاست؟ خب گوشی تو ماشینه، سویچ موتور منم همینطور. بیاید دیگه کم کم بریم. خیلی خوب بلال جان، بریم. بلال کفشات کجاست؟ کفشاتو کجا در آوردی اونم توی پسر؟ ماشینه، بیاید بریم. این چی اینجا؟ اوهو چی تو سرت میگذره؟ هیچی. بگو ببینم داری به چی فکر میکنی حسینا؟ بگو دیگه. تو همیشه گیر میدی. بهت که گفتم چیزی نیست. مگه قراره چیزی باشه؟ بگی یا نگی من که میدونم. تو از قصر رفتی و خودتو کوبوندی به آقا، مگه نه؟ آره از قصد این کارو کردم که چی؟ هیچی. به منم بگو. نگرانم فقط همین. دختر کوچولو چقدر تو معصومی. آفرین به تو. نه خیر هیچم معصوم نیستم. بالاخره که میفهمم نقشت چیه. ذهن تو لونه شیطانه، هر دقیقه در حال کشیدن یه نقشه پلیده. همین خوبه دیگه. بهتر از توی که یه جا میشینی و بله قربان میگی و هیچ کاری برای خودت نمی کنی. من که میدونم تو شیطون رو درس میدی. خیلی دختر باهوشی. هر چی میخوای ازش میپرسی ولی نم پس نمیده. عجب مگه دیوونم نقشه‌امو لو بدم و خودمو بدبخت کنم. سلام مامان. علیک سلام. کجا بودی؟ 10 بار به گوشیت زنگ زدم خاموش بود. نمیگی آدم نگرانت میشه؟ گوشی رو توی خونه جا گذاشتم. احمد اومد خونه. شاید میخواست نهار دوتایی با هم بریم بیرون. ولی شما خونه نبودی. میخواستم زودتر بیام ولی بلال اصرار کرد بیشتر بمونیم. یه سر رفتیم لب ساحل. لب ساحل؟ اونم تنهایی؟ برام عجیبه. قبلا اینطوری اونم تنهایی جایی نمیرفتی؟ خانم جان دنبالتون میگشتم. اینم گوشیتون. آقا معلم 1000 بار زنگ زد. فکر کردم اتفاقی افتاده که انقدر زنگ میزنه. بفرمایید اینم گوشیتون. چقدر بهت گفتم زیاد طولش ندیم. بیا بریم. هی کجایی فراز؟ منتظرت بودم. زود باش لباستو عوض کن، همه منتظرن. کی منتظره؟ خانوادت دیگه.
اومدن برای خواستگاری. نکنه یادت رفته؟ چرا اومدن؟ چرا؟ اینم من باید بهت بگم؟ بهت گفتم که میخوان برات برن خواستگاری. تو رو خدا بهشون بگو نیان. بهت که گفتم الان به ازدواج فکر نمی کنم. فکر کنم رویای یکی دیگه تو سرته. رویاها لذت بخشن. خب حالا سوالت چی بود؟ سوال اینه که به خاطر عشق حاضری من به دروغ؟ کسی دروغ نگفتم فاروق. ولی فراز راستشم نمیگی. ببین فاروق جان، خواهش میکنم رو مخم نرو. امروز حالم اصلا خوش نیست. 2 ساعت تمام با معصومه وقت گذروندم، ولی خب معصومه نه، خانوم معصومه احمد. شاید همین ادامه اسمش تو رو یکم به خودت بیاره. ولی اون واسه من فقط معصوم است. باشه بی خیال. بگو ببینم به خانوادت چی بگم؟ بگو نیان. حالا چطوری قانعشون کنم؟ بله خانم میفهمم. میخواین بدین دوباره جلاکاریش کنن. آره. میدونی که اینو مادر شوهرم وقتی احمدو به دنیا آوردم به هم هدیه داد. الان میخوام برای سالگرد ازدواج احمد و معصومه اینو بهشون هدیه بدم. باید بدم جلاش بدن. حواست به این باشه. بیا. برام خیلی مهمه. جواهرساز داره میاد. وقتی اومد برام بیارش. خیلی مراقبش باش. چشم خانم. باور کن به خاطر بلال دیر اومدیم. من اصلا ازت سوالی پرسیدم. ببین معصومه، من از بهانه آوردن خوشم نمیاد. ولی یه چیزی خوب فهمیدم. اونم اینه که دیگه برات مهم نیستم. نه احمد، اصلا اینطوری نیست. خواهش میکنم الان نمیخوام حرف بزنم. همونطور که برای زنده موندن نفس میکشیم و توی هر نفس قلب میتپه، تو هم عین قلب و نفس من میمونی. تو هم برای من مهمی. وقتی ناراحت میبینمت میخوام بمیرم. وقتی به من نگاه میکنی حاضرم برات بمیرم. تو چی میخوای؟ برات بمیرم؟ من دشمن تو نیستم. میخوام تا آخر عمرم کنارت زندگی کنم. هر لحظه از روزمو میخوام با تو بگذرونم. پس قبولش کن. اگه حست به من هنوز زنده است قبول میکنم. همین برای عشق من و تو
کافیه. تو و من. من میرم لباسامو عوض کنم. منو ببخشید، بعداً دوباره مزاحمتون میشم. باشه، ایرادی نداره. خدا نگهدار. خب دیگه، خداحافظ. میدونی فردا چه روزیه؟ جمعه؟ جمعه که هست، ولی فردا سالگردمونه. یادم رفته بود. ولی من یادم بود. کادو چی دوست داری برات بگیرم؟ کلی عشق از جانب خودت. اینو که همین الانشم داری، خودت هم میدونی. ولی تو همسر آقا احمدی. باید یه کادوی خوب بگیری. من تو رو دارم. چی از این بهتر؟ نمیشه، باید یه چیزی مامان، بخوای. من گشنمه. برگر میخوام همین الان. فست فود که تعطیله، ولی غذای بیرون میتونه توی خونم پخته بشه. برای همینم امروز میخوام با دستای خودم واسه پسرم برگر درست کنم. بابا آره عزیزم. چی؟ تو میخوای برگر درست کنی؟ شما از استعدادهای پنهان من خبر ندارین. عجب، استعداد پنهانم داری؟ بله، مثلا یه آشپز حرفه‌ایم. بابا کنار برگر سیب زمینی سرخ کرده هم میشه بذاری. بله، سیب زمینی هم کنارش میذارم. باشه، خواهیم دید. باشیم بریم. جون شانو، حسینا کجاست؟ بدش به من، بدش به من. حسینا، زخمت هنوز تازه است. چرا داری کار میکنی؟ شانو، مگه نمیبینی دستش زخمه؟ بازم میذاری کار بکنه؟ خودت کاراتو انجام بده دیگه. کمکش کن یکم. نه آقا، همچین چیزی نیست. راستش میخوام تمام وظایفمو خودم انجام بدم. من نگران این خونه و اهالیش هستم. میخوام کاراشو خودم انجام بدم. واسه همینه آقا. در مورد زخمامم، همین که شما خدا رو شکر جون سالم به در بردید برای من کافیه.